شقایقم، کلی حرف توی قلب عاشقم. بچه‌های خوب ایرون با شما، پر قصه از همه بغض صدام. بچه‌ها هیچ میدونید اینجا کجاست؟ اینجا شهر اشرف مهد فداست. اینجا خاکش اگه گلگونه و سرخ، دلای شقایقاش خونه و سرخ. اگه جشن شعر و نور، اگه جنگ، قسمت آینه هاش تیره و سنگ. هرچی هست برای فردای شماست، توی سینه ها فقط جای شماست. اینجا هر خاطره انگار یه پله، اینجا هر خاطره انگار یه پله. اینجا هر کوچش نشون از یه گله. داداشای مهربون و نازنین، بهترین آجی‌های روی زمین. یکیشون آجی من فائزه بود، واسه تنهایی من معجزه بود. واسم از فردای آزادی میگفت، وقت قصه واسم از شادی میگفت. زیر چارگوشه گنبد کبود، واسه من خلاصه خوبیا بود. روزای دلتنگی و شبای سرد، جای خالی بابا رو پر میکرد. آخه من همیشه عاشقش بودم، آخه من آجی شقایقش بودم. اون میگفت رفته بابا پیش خدا، داره دست تکون میده از اون بالا. بهم میگفت اگه منم شهید شدم، رفتم و همسایه خورشید شدم، یه دفعه نگی چی کار کنم حالا، من دارم میبینمت از اون بالا. باز میام بهت سر میزنم، آخه از تو مگه من دل میکنم. وقتی میرفت وقتی بسته شد چشاش، پر شد از گلبرگ لاله گونه هاش. آره اون رفت به ستاره ها رسید، مثل یه پرنده بود که پر کشید. آره بچه ها، اون آزادی میخواست، هی میگفت بهای آزادی فداست. اون میخواست فردای ما آبی باشه، اون میخواست روزامون آفتابی باشه. هنوزم انگار صداش تو گوشمه، انگار پرچم اون رو دوشمه. من میخوام این پرچم آزادی و این پیام روشن آبادی و ببرم به نام ایران بکوبم، اون بالا رو بام ایران بکوبم. ببرم به نام ایران بکوبم، اون بالا به نام ایران بکوبم. ستیزش خون فشانی